فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه نیایش و ستایش. امیدوارم که در هر کجا که هستید سعی و تندرست باشیم و بتونیم باز هم در راستای دو تا از محوری ترین موضوعات و مقوله های دینی خودمون در فهمش، در عمق مطلبش و در وسعت معنایش قدم های مثبتی رو برداریم. نیایش و ستایش دو موضوعی هست که هر جای این کتاب و قرآن رو باز کنیم در واقع به نوعی مرتبط با این موضوع هست، به نوعی یا حقیقت و مقام و جایگاه و وصف جامع و کامل رب ذوالجلال رو در بر داره، یا وظیفه ما در مقابل اون مقام و جایگاه رو بیان میکنه، یا نتیجه اعمال و رفتار و کردار امتها رو در قبال عمل کردشون باز هم در مقابل این مقام رب ذوالجلال بیانگر هست. هیچ موضوعی از موضوعات دین بی ارتباط با این دو مفهوم اساسی دینی نیست. نیاز ما، وابستگی ما و دلبستگی ما به رب ذوالجلال و به همین صورت مقام و جایگاه و حقیقتی که باید برای رب ذوالجلال در زمینه‌های مختلف مد نظر قرار بدیم. همه انسان‌ها در زندگی خودشون یک سری اهداف و یک سری دغدغه‌ها و یک سری اغراض معینی رو مد نظر قرار دادن. همه انسان‌ها در سعی و تلاشن، ولی سعی و تلاششون با هم متفاوت هست. یکی از مهمترین اموری که متون کتب الهی که محفوظ هست که در فقط قرآن این مزیت و این شایستگی رو به دست آورده، اونچه که در ضمن این کتاب ما مشاهده میکنیم این هست که حقیقت اون چی که باید برامون هم و غم باشه رو میاره و هموم و ناراحتی ها و اهداف بی اساس و کاذب رو برامون معرفی میکنه تا از منجلاب غفلت به آخرت بیایم بیرون و حقیقت مسیر خودمون رو جلوی خود بذاریم. ما در جلسات قبل مطلبی رو در ارتباط با دعاهای ابراهیمی گفتیم دعاهای ابراهیمی و دعاهای همه انبیا و از جمله خاتم المرسلین برامون کانون فکری یک فکر هدفمند رو بیانگر هست. محور متمرکز هم و غم انسانهای وارسته پاک و صالح در درگاه الهی رو برامون بیانگر هست. بر اندازه که تأمل کنیم و توقف کنیم بر این موضوعات، یعنی بر هم و غم و دعاها و نیایشها و ستایشهای انبیا و مرسلین، به همون اندازه بیشتر
خواهیم تونست برای زندگی خودمون نقاط اهم و اساسی رو بشناسیم و پایه‌ریزی کنیم. یکی از دعاهای ابراهیمی در ادامه آیات سوره بقره که ما در جلسه قبل هم بهش اشاره داشتیم این بود، گفت که ربنا وابعث فیهم رسولا منهم یتلو علیهم آیاتک و یعلمهم الکتاب والحکمة و یزکیهم انک انت العزیز الحکیم. پروردگارا در بینشون برگزین، انتخاب کن، مبعوث کن انبیایی رو که این انبیا کتاب تو رو براشون تلاوت بکنند. یتلو علیهم آیات، که نشانه ها و دلائل و آیت های تو رو برای اونها، برای فرزندان و نسل بعدی بیان بکنن و بخونن با هدف پیروی و اطاعت. تلاوت غیر از قرائت هست. قرائت مطالعه هست برای درک یک مطلب، اما تلاوت مطالعه هست برای پیروی و اطاعت یک موضوع. تلو که میگن در عربی معنای پیروی یا پیرو هست. وقتی که تلاوت میکنید در واقع قرائتی میکنید با هدف این که پیروی بکنید و اطاعت کنید. اما وقتی که قرائت عادی میکنید یعنی فقط میخواید مطلب رو بگیرید، یعنی معلومات کسب کنید. فرق بین تلاوت و قرائت در اینجا هست. یتلو علیهم آیاتک، دلائل تو رو براشون تلاوت بکنه. و یعلمهم الکتاب والحکمه، بهشون آموزش بده کتاب رو یعنی وظایف رو، باید و نباید ها رو، حلال و حرام رو، شریعت مطلوب تأیید شده تو رو، تمام اون چی که باید بدونن، تمام اون چی که باید مد نظر قرار بدند. هر امتی کتابی داره، کتابش با ارزشترین و مهمترین مصدر فکریش به شمار میاد. کتابی که از جانب الله باشه به طور طبیعی یک کتاب حقیقی هست. کتاب‌های زیادی در دست مردم هست، کتاب‌های زیادی برای مردم مقدس هست، ولی اون کتابی که از جانب الله متعال باشه، محفوظ باشه، اون کمال مقام و حیثیت رو به خودش میگیره. یعلمهم الکتاب والحکمه، حکمت عملی رو بهشون آموزش بده که چگونه بتونن عملاً فرموده ها و وظایف خودشون رو به صحنه زندگی خودشون بکشونن و تطبیق بدن. عملاً رفتار و کردار نیک رو در زندگی خودشون به نمایش بذارند. علم و آگاهی یک مرحله از مراحل رشد انسانی هست. عملی کردن علم و آگاهی کمال رشد رو میرسونه. تا زمانی که علم تئوری باشه، حکمت عملی نداشته باشه، علم بی بهره و علم بی ثمری خواهد بود. در نتیجه این علم و در نتیجه این دانش عملی که در زندگی خودشون بیارن، طهارت و پاکی رو به دست خواهند آورد. و یزکیهم، رشدشون بده. تزکیه در واقع به معنای رشد دادن میاد و رشد به خاطر زکات رو به خاطر این میگن رشد، به خاطر اینکه
رشد روحی و روانی زکات دهنده رو هم موجب میشه و رشد روحی و روانی زکات گیرنده رو هم موجب میشه. زکات دهنده رو به عطوفت و محبت و ضمیر پاک و سالم میکشونه و زکات گیرنده رو از دغدغه و از هم و غم مشکلات زندگی رهایی میده. در واقع هر دو رو رشد باعث میشه و جامعه رو رشد میده. جامعه‌ای که نیاز به هماهنگ شدن دستها داره، نیاز به دست گرفتن داره، نیاز به تکافل اجتماعی داره. اینک انت العزیز الحکیم، تو هستی حاکم غالبی که حکمت هم داری، حاکمی که این حاکمیت دائما و ابدا در اختیار تو هست و هیچ موجودی در این حاکمیت دخل و تصرفی نداره. حاکم غالبی که حکمت بالغه او این جهان رو سمت و سو داده و هیچ موجودی بدون بهره‌گیری از این حکمت بالغه نخواهد تونست حیات و زندگی خودش رو سالم و با هدف درست جهت بده. این دعا که درش باز هم ربنا هست، این نیایش ابراهیمی که در خاتمه دعاهای بخش اول دعاهای ابراهیم در سوره بقره اومده، میخوایم ببینیم برامون چه پیامی داره. این ربنا که در قرآن اومده، این نیایشی که از ابراهیم علیه السلام برامون منتقل شده، این برامون چه وظایفی رو به همراه داره. در واقع داره برامون مسیر ابراهیم رو معرفی میکنه. آیه بعدی هدفمند بودن این موضوع رو بیان میکنه. و من یرغب عن ملت ابراهیم الا من سفه نفسه. این رغبت و میل به سوی ملت ابراهیمی یکی از مهمترین نکته هایی که باید در ما ایجاد بکنه این هست که همانطوری که ابراهیم علیه السلام براش اهمیت داشت، برای فرزندانش، برای نسل بعدیش، که اینها در سایه کتاب الهی، در سایه آیات ربانی، در سایه حکمت فرستاده شده از جانب الله متعال صفا و پاکی و تزکیه رو به دست بیارند، ما هم این هم و غم رو در خودمون رشد و نمو بدیم. به طور طبیعی دعا کردن این که خداوند متعال، الله متعال، نبیی رو برانگیزه که این در بین مسلمان ها منتفی هست، به خاطر اینکه خاتم المرسلین رسول الله صلی الله علیه و سلم ختم نبوت رو به همراه داشتند و معجزه جاویدان خودشون رو بر جای گذاشتند و الله متعال حفاظت این دین رو بر عهده گرفت. اون چی که برامون در این پیام، در نقل این دعا وجود داره این هست که وقتی که این کتاب وجود داره، وقتی که آیات الهی وجود داره، باید قدر این آیات الهی رو بدونیم. باید کانون تمرکز فکری و عملی و آموزه های زندگی ما باشه.
ابراهیم علیه السلام دعا میکنه که در بین فرزندان من و نسلهای بعدی پروردگارا اونها رو محروم نکن از هدایت خودت، در بینشون نبی رو و کتابی رو بفرست تا اینکه در سایه این کتاب و آموزه های این کتاب و به آموزه های نبی تو بتونن رشد و سعادت و خوشبختی و تزکیه واقعی رو به دست بیارن. ما اون نبی رو اگرچه شخص اون رو نداریم ولی شخصیت اون رو داریم. اگرچه کتابی الان نازل نشده ولی کتاب نازل شده ای در بین ما وجود داره. اگرچه آیاتی الان نازل نمیشه ولی آیات نازل شده محفوظ هست. اون چی که الان برامون حائز اهمیت هست این هست که از پروردگار متعال همین رو بخوایم که پروردگارا به ما توفیق این رو بده که این کتاب تو رو تلاوت درست بکنیم، این کتاب تو رو عملاً بیاموزیم، این کتاب تو رو بفهمیم و درک کنیم و در سایه آیات کتاب تو رشد حقیقی رو به دست بیاریم. این پیامی هست که این دعا و نیایش ابراهیمی برامون داره که قدر این کتاب رو بدونیم، قدر این آیات رو بدونیم، هم و غم اساسی در زندگیمون باشه. اون روزی که از تلاوت این کتاب محروم موندیم یا غافل موندیم اون روز برامون روز بدی باشه و بهترین روزی باشه که در سایه این کتاب بیشترین وقت رو گذرونده باشیم، در سایه یادگیری و یاد دادن این کتاب بیشترین فرصت رو بذل کرده باشیم. و نکته دومی که در این باب وجود داره این هست که وقتی که ما این کتاب رو داریم، آیات الهی رو داریم، از الله متعال این درخواست رو داشته باشیم که فرزندان ما هم از این کتاب بتونن بهره‌مند بشن و برای تربیت فرزندان خودمون در سایه این کتاب هم و غم و زحمت و تلاش لازم رو داشته باشیم. این دعای ابراهیمی، این نیایش باید برامون هم و غمی رو ایجاد کنه که در اون هم و غم تلاوت آیات الهی، یادگیری فرامین پروردگار متعال، یادگیری سنت نبوی و در سایه همه اینها رشد و تزکیه کافی برای خود و فرزندان خودمون ایجاد کنیم. از الله متعال میخوایم که به ما توفیق بیشتر در راستای آموزه های دینی خودمون بده. الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله.